زگیل تناسلی یکی از شایع‌ترین انواع عفونت‌های مقاربتی هستش که تقریباً ممکنه همه افراد در مقطعی از زندگی خودشون نوعی از ویروس پاپیلومای انسانی رو که HPV معروف هست رو به اون مبتلا بشه و در واقع این بیماری رو داشته باشه. لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. امروز می‌خوایم درباره HPV صحبت کنیم. سلام، من رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکس تراپیست و زوج درمانگر. به کمک ویدیوهای آموزشی که میسازم من به شما کمک میکنم که زندگی جنسی و عاطفی بهتر و لذت بخشتری داشته باشید. لطفاً اگر اولین بار هست که کانال من رو در یوتیوب میبینید سابسکرایب کنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. اگر در اینستاگرام من رو دنبال میکنید لایک کنید و این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. زگیل تناسلی بر بافت‌های مرطوب ناحیه آلت تناسلی تأثیر میذاره. اونها میتونن به شکل برآمدگی‌های کوچک و گوشتی به نظر برسن یا اینکه ظاهری شبیه به گل کلم داشته باشن. در بسیاری از موارد زگیل‌ها به قدری کوچک هستن که اصلاً قابل مشاهده نیست. برخی از گونه‌های HPV تناسلی میتونه باعث زگیل تناسلی بشه و در موارد شدیدتر برخی دیگرشون ممکنه باعث سرطان بشه. اینها میتونن در واقع به واکسن در واقع میتونه به محافظت در برابر گونه‌های خاصی از HPV دستگاه تناسلی کمک کنه. پس اهمیت واکسن رو در نظر بگیرید و نادیده نگیرید اون رو در واقع. در زنان زگیل تناسلی میتونه روی لبه های واژن، دیواره های واژن، ناحیه بین دستگاه در واقع تناسلی یعنی دستگاه تناسلی خارجی یا واژن و ناحیه و بین مقعد باشه، در کانال مقعد و یا دهانه رحم رشد کنه و در مردان میتونه روی سر و یا نوک و یا ساقه آلت تناسلیشون، کیسه بیضه و یا مقعدشون ایجاد بشه. گاهی وقتها ممکنه که در زگیل تناسلی در دهان و یا گلوی فردی که با فرد مبتلا به این بیماری رابطه جنسی داشته یا رابطه دهانی در واقع داشته هم ایجاد بشه. علائم و نشانه های زگیل تناسلی عبارتند از تورم های کوچک گوشتی که به رنگ قهوه‌ای و یا صورتی میتونه در ناحیه تناسلی ظاهر بشه. شکلی شبیه در واقع گل کلم میتونه داشته باشه. یعنی چی؟ که بر این شکل در واقع بر اثر نزدیکی و مجاورت چند زگیل با هم به وجود میاد. میتونه خارش یا ناراحتی در ناحیه تناسلی شما ایجاد کنه و یا همینطور در هنگام رابطه جنسی میتونه به خونریزی منجر بشه. زگیل تناسلی گاهی وقتها اونقدر کوچیک و مسطح هستش که میتونه کاملا نامرئی باشه. با این حال ممکنه که گاهی وقتها زگیل تناسلی به خوشه های بزرگی در فردی که سیستم ایمنی ضعیف‌تری داره در واقع تبدیل میشه و میتونه گسترش پیدا کنه در نواحی دیگر بدن. سوال مهم: چه زمانی باید به پزشک مراجعه کرد؟ اگر شما و یا همسرتون دچار برجستگی ها یا زگیل ها یا زخم هایی در واقع در ناحیه تناسلیتون هستید، حتما برای چک شدن، برای چکاپ به پزشک مراجعه کنید قبل از اینکه دیر بشه. HPV در واقع باعث زگیل تناسلی همونطور که گفتم ممکنه بشه. بیش از 40 گونه از HPV وجود داره که در ناحیه تناسلی اثر میذاره. زگیل تناسلی تقریبا همیشه از طریق تماس جنسی منتقل میشه و برای سرایت عفونت به شریک جنسی خودتون، به همسرشون، خودتون لازم نیست که در واقع زگیل حتما قابل رؤیت باشه.
اکثر افرادی که از لحاظ جنسی فعال هستند در برخی مواقع ممکنه که به HPV مبتلا بشن که عوامل زیادی میتونه خطر ابتلا به این عفونت رو افزایش بده. عواملی مثل داشتن روابط جنسی محافظت نشده با چندین شریک جنسی، داشتن یک عفونت مقاربتی دیگه، داشتن رابطه جنسی با شریک و یا پارتنری که از سابقه جنسی اون با خبر نیستید و اطلاع ندارید. همچنین گاهی وقتها ممکنه فعال شدن از لحاظ جنسی در سن پایین بتونه تاثیرگذار باشه. چرا؟ به دلیل عدم آموزش ها برای در واقع رابطه جنسی محافظت شده. داشتن سیستم ایمنی ضعیف مثلا HIV و یا افرادی که داروهای مثلا خیلی قوی مثل داروهای پیوند کلی استفاده میکنن سیستم ایمنی بدن رو ضعیف میکنه و ممکنه که بیشتر در معرض خطر به ابتلا به این نوع بیماری باشند. عوارض HPV شامل موارد زیر هستش: سرطان دهانه رحم ارتباط بسیار نزدیکی با HPV داره. انواع خاصی از HPV میتونن به سرطان مقعد، سرطان آلت تناسلی، دهان و یا گلو منجر بشه. HPV همیشه به سرطان منجر نمیشه، اما برای زنان بسیار مهمه که به طور در واقع منظم آزمایش پاپ اسمیر رو انجام بدن و به خصوص اونهایی که به انواع پرخطر HPV آلوده شدن. پس تست پاپ اسمیر رو دست کم نگیرید و نادیده نگیرید. همچنین گاهی وقتها مشکلات دوران بارداری میتونه به بزرگ شدن در واقع زگیل تناسلی منجر بشه. زگیل ها در واقع در دیواره واژن میتونن از کشش بافت واژن در هنگام زایمان جلوگیری کنن و در واقع زایمان رو ممکنه دردناک کنن. زگیل های بزرگ روی در واقع لبه ها و یا دهانه واژن ممکنه که در هنگام زایمان دچار خونریزی بشه. به ندرت نوزادی که از مادر مبتلا به زگیل تناسلی به دنیا میاد در ناحیه گلو دچار زگیل میشه، پس خیلی به نوزاد قابل سرایت نیستش، ولی ممکنه که کودک برای جلوگیری از مسدود شدن راه هوایی نیاز به جراحی در واقع داشته باشه برای زایمان. محدود کردن شرکای جنسی و واکسینه شدن از ابتلا به این بیماری جلوگیری بسیار زیادی میکنه. همچنین استفاده از کاندوم در هر بار رابطه جنسی ایده بسیار خوبیه و کمک بسیار زیادی میکنه، اما لزوماً کاندوم هم شما رو در برابر زگیل تناسلی ممکنه محافظت نکنه. پس چیکار کنیم؟ واکسیناسیون در واقع 3 واکسن برای HPV توسط سازمان غذا و دارو تایید شده. همچنین جدیدترینش که گارداسیل 9 هستش برای استفاده از مردان و زنان از سن 9 تا 45 سال توصیه میشه، به خصوص به محافظت در برابر سرطان دهانه رحم و زگیل تناسلی کمک بسیار زیادی میکنه. همچنین مرکز کنترل و پیشگیری از بیماری‌ها CDC واکسیناسیون روتین HPV رو برای دختران و پسران از 11 و 12 سالگی توصیه میکنه. همچنین گاهی وقتا میگن از 9 سالگی میشه این کار رو انجام داد، در واقع واکسن زد. برای دختران و پسران خیلی ایدئال هستش که قبل از رابطه جنسی، قبل از شروع به فعالیت و شروع زندگی جنسی واکسیناسیون رو انجام بدن. عوارض جانبی واکسن ها معمولا خفیفه و مثل همه واکسن های دیگه ممکنه که شامل در محل تزریق واکسن باشه، سردرد، تب خفیف یا علائمی شبیه آنفولانزا باشه که بعد از چند روز از بین میره. CDC توصیه میکنه که همه کودکان 11 و 12 ساله حداقل 2 دوز واکسن HPV رو در فاصله 6 ماه تزریق کنن.
به جای برنامه قبلی که 3 دوره بوده، نوجوانان 9 تا 10 ساله و یا 13 و 14 ساله هم میتونن واکسیناسیون رو بر اساس برنامه جدید به صورت 2 دوز دریافت کنن. تحقیقات نشون داده که برنامه 2 دوز برای کودکان زیر 15 سال بسیار مؤثر هستش و به اونها در برابر محافظت در برابر این ویروس و این در واقع عفونت کمک بسیار زیادی میکنه. همچنین نوجوانان و بزرگسالان که بعد از سن یعنی بین سن 15 تا 26 سالگی هستن میتونن واکسن رو شروع کنن، ولی اونها معمولا باید 3 دوز واکسن رو تزریق کنن برای مقاومت بیشتر در برابر این بیماری. ممنون که با من همراه بودید. امیدوارم که این ویدیو تونسته باشه کمکی بکنه به شما برای افزایش دانشتون در مورد HPV. لطفاً اگر در یوتیوب من رو دنبال میکنید سابسکرایب کنید و اگر در اینستاگرام هستید لایک کنید و این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید و نظرات خودتون رو در قسمت کامنت ها برای من بنویسید. ممنونم.